امشب در 24 جزئیات و واکنش‌های جدید به بازداشت مردی مسلح مقابل خانه مسیح علی نژاد. روزنامه‌نگار ایرانی. The United States condemns the apparent attempt to harm leading Iranian activist and U.S. citizen Masih Alinejad at her home. کاخ سفید تلاش آشکار برای آسیب رساندن به مسیح علی نژاد رو محکوم کرده. گزارش سمیرا قرایی، خبرنگار ما، از محل بازداشت متهم تا لحظات دیگه. Iran remains on a path of nuclear escalation. وزیر خارجه آمریکا در کنفرانس NPT گفته تهران همچنان در مسیر افزایش تنش هسته‌ایه. رافائل گروسی هم هشدار داده توقف نظارت بر فعالیت‌های ایران برای خاورمیانه پیامدهای امنیتی داره. تحریم 6 شرکت اماراتی و آسیایی به اتهام همدستی با تهران. واشنگتن میگه با دقت راه‌های فروش پنهانی نفت ایران رو زیر نظر داره. و بازداشت شهروندان بهایی در ایران به اتهام جاسوسی. جمهوری اسلامی گفته اونها با بیت العدل در ارتباط بودند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. ساعتی بعد از بازداشت مردی مسلح مقابل خونه مسیح علی نژاد در نیویورک، حالا جزئیات و واکنش‌های بیشتری منتشر شده. خالد مهدیوف که تا اینجای کار با دست کم یک فقره اتهام فدرال مواجهه قراره در دادگاه تقدیم اتهام بشه. هنوز زوایای زیادی از ماجرا نامشخصه، ولی با توجه به تهدیدات قبلی علیه مسیح علی نژاد توسط جمهوری اسلامی، پلیس فدرال آمریکا موضوع رو با جدیت دنبال میکنه. در شکایتنامه‌ای که FBI به دادگاه نیویورک ارائه کرده به نام مسیح علی نژاد اشاره نشده، اما آمده که متهم بر محل اقامتی در بروکلین تمرکز داشته و سلاحی با شماره سریال دستکاری شده در خودروش پیدا شده. مسیح علی نژاد گفتگویی هم با CNN داشته و اونجا خطاب به حاکمان جمهوری اسلامی گفته که نمیترسه، یک جان بیشتر نداره و به کرامت و آزادیش اهمیت میده. I want to tell you, گورتون رو گم کنین. Go to hell. I'm not scared of you. I have only one life. You care about power. I care about my dignity and freedom, like millions of other people inside Iran. مصاحبه مسیح علی نژاد بود همین ساعتی پیش با CNN. متهم 23 ساله خالد مهدیوف روز پنجشنبه در حالی بازداشت شده که یک کلاشنیکوف با خشاب پر و بیش از $1000 پول نقد به همراه داشته. سمیرا قرایی از بروکلین و محل بازداشت او با ما. سمیرا، چه جزئیات بیشتری میدونی؟ فرداد، من در حال حاضر در بروکلین هستم، در خیابونی که آقای مهدیف روز چهارشنبه و پنجشنبه، حداقل این 2 روزی که ما بر اساس صحبت‌های FBI میدونیم، اینجا پشت سر من با ماشین خودش یک سوباروی خاکستری پارک کرده بوده برای ساعات متمادی در این محله که یک محله خانواده نشین هست و اغلب همسایه‌ها همدیگر رو میشناسند. اینجا ایستاده بوده، توقف کرده بوده، غذا سفارش داده بوده، غذا رو به ماشینش آورده بودن، تحویل گرفته، چندین بار ترک کرده ماشین رو، رفته و آمده، غافل از اینکه تعدادی از ماموران FBI او رو زیر نظر داشتن. این ماشین پس اینجا پارک بوده. همسایه‌ای که در نزدیکی، در واقع در همسایگی خانم علی نژاد هست، پایین اومده بوده، از او پرسیده بوده که چرا مقابل خانه من پارک کردی، که به او گفته من منتظر یکی از دوستانم هستم. و این جزئیاتی است که در رابطه با این 2 روز چهارشنبه و پنجشنبه ما میدونیم. صاحب ماشین آقای مهدیف بوده. خالد مهدیف 23 ساله، جودوکار حرفه‌ای هست. در سال 2015 و 2016 در مسابقات جهانی شرکت کرده بوده، در پراگ، در آتن، در آنتالیا، در اتریش، در وین، و اینجا برای 2 روز حداقل ماشین رو گذاشته بوده و ظاهراً خانه خانم علی نژاد رو میپاییده. اما اگر که با من حرکت بکنین، ما اینجا در برابر خانه خانم علی نژاد هستیم. روز گذشته تصاویری از دوربین مداربسته او منتشر شد که همین ورودی خانه هست که خالد مهدیف رو میبینیم در تصاویر که نزدیک میشه به در، تلاش میکنه تا در جلویی رو باز بکنه و موفق نمیشه. این تصاویری است که از دوربین های مداربسته ما داریم و توسط خود خانم علی نژاد هم منتشر شده و ایران اینترنشنال هم به شکل اختصاصی اون رو منتشر کرده. اما اتفاقی که میفته اینه که این فرد به خاطر توقف مقابل خانه مسیح علی نژاد بازداشت نمیشه. روز پنجشنبه ترک میکنه این محل رو ساعت 1 بعد از
ظهر و یک چراغ قرمز رو رد میکنه. بعد از رد کردن این چراغ قرمز NYPD پلیس نیویورک او رو به خاطر رد کردن چراغ قرمز بازداشت میکنه، در واقع نگه میداره، چون گواهینامه معتبر همراه خودش نداشته بر اساس قوانین مربوط به ایالت نیویورک میتونه اون رو بازداشت بکنه. بعد از اینکه بازداشت میکنند پای FBI هم به داستان باز میشه. در واقع FBI این فرد رو اینجا داشته رصد میکرده به خاطر حواشی که در یک سال گذشته متوجه زندگی مسیح علی نژاد شده. ما یک سال گذشته همین زمان یک مسئله و یک طرح ربایش مطرح شد در رابطه با خانم علی نژاد. از اون زمان FBI اطراف محل زندگی خانم علی نژاد رو تحت نظر داشته. بعد از اینکه NYPD آقای مهدیف رو دستگیر میکنه، FBI هم وارد داستان میشه و یک کیفرخواست صادر میکنه علیه آقای مهدیف. در این کیفرخواست دلیلی که برای بازداشت رو مطرح میشه این هستش که او یک سلاحی در اختیار داشته که این سلاح شماره سریالش دستکاری شده بوده. وقتی که NYPD آقای مهدیف رو دستگیر میکنه، در ماشین، در صندلی عقب، نه در صندوق عقب، در صندلی عقب یک کیف بزرگی پیدا میکنن که درش این سلاح AK-46 بوده با حدود 66 فشنگ و یک مقدار پول $1100 $1100 درش پول بوده، یک کارت سوشال سکیوریتی درش بوده، تعدادی کارت بانکی درش بوده و اینها رو همه رو میگیرند. FBI هم اقامه دعوا میکنه به دلیل اون سلاحی که در اختیار داشته. در بازجویی ها اتفاق جالبی میفته فرداد. در ابتدای امر او میگه که قوانین میراندا، حقوق میراندا که رو اینها رو هیچ کدوم رو نمیخواد استفاده بکنه. قوانینی هست که هر فردی که در آمریکا بازداشت میشه میتونه بگه که من صحبتی نمیکنم، وکیل میخوام. یا پول گرفتن وکیل رو داره که این کارو میکنه، یا اینکه حالا ایالت یا پلیس فدرال که رو دستگیر کرده موظف است که برای او وکیل بگیره. او میگه اصلا نیازی به وکیل نداره و شروع به صحبت میکنه و میگه که در منطقه یونکر زندگی میکرده، اونجا اجاره خونه زیاد بوده، در این محله بوده، پول هم همراه داشته $1100 تا اینجا رو بخواد اینجا بتونه خونه اجاره کنه و رفته به در خونه خانم علی نژاد تا بتونه از اینا خونه اجاره کنه. این بهانه است که خودش در ابتدا میاره و بعد مأمور امنیتی از اونجا میره و دوباره او رو صدا میکنه و میگه که یک سلاحی که در ماشین پیدا شده سلاح خودم هست و در اینجا دنبال کسی بودم و دیگه صحبت نمیکنه و میگه که باید وکیل داشته باشم. اما نکته جالبی که اینجا من متوجه شدم در این محله، اگر که نگاه بکنیم پلیس نیویورک رو هم میبینی، از زمانی که ما اومدیم اینجا پلیس اینجا حضور داشته و مثل اینکه از روزهای گذشته، از روز جمعه که این اتفاق افتاده پلیس اینجا حاضر هست. این محله بسیار محله خانواده نشینی هست. من با چند تا از همسایه‌های مسیح که صحبت می‌کردم، همگی خیلی مثل یک جامعه متحد پشت سر هم هستند و صحبتشون این هستش که ما نمیخوایم جلوی دوربین صحبتی بکنیم. این لحظه است که ما باید پشت مسیح باشیم و به مسیح اجازه بدیم که جلوی دوربین صحبت بکنه. در خانه روبرویی یک پسر کوچکی زندگی میکنه که پرستاری داره. من با پرستارش صحبت کردم که هر روز این بچه رو بیرون میبره و میاره و میگه که ما به شکل روزانه مقابل این خانه و در این محله ماشین‌هایی می‌بینیم که سرنشینانی دارن که اینجا پارک کردن ماندن. اینها یه تعدادشون مأموران FBI هستن که این خانه رو دارن ازش مراقبت می‌کنن و یه تعدادشون هم میتونه مثل آقای خالد مهدیف باشه که در مقابل این خانه هستن، غافل از این که مأموران FBI هم اینجا حضور دارن. برای همسایه‌ها این که نمیدونند سرنشینان این خودروهای معمولی چه هست خودش عامل اضطراب هست. این چیزی است که من از همسایه‌ها متوجه شدم. ولی مأموران FBI متوجه حضور افرادی میشند که بدون داشتن هدف خاصی اینجا پارک میکنند و منتظرند و مشخص نیست که چه کاری دارند و از همین رو هست که همین آقای خالد مهدیف در هفته گذشته مشخص شد که دلیلی که اینجا بوده این بوده که این خانه رو رصد بکنه. اما اختلالی به وجود اومده بین کار پلیس فدرال و NYPD پلیس ایالتی و حالا باید ببینیم پرونده قضایی به کجا خواهد رفت. پیش از اینکه به پرونده قضایی بپردازیم، فردا جان کربی هماهنگ کننده روابط استراتژیک شورای ملی آمریکا هم در رابطه با این مسئله صحبت کرده و در رابطه با واکنش سریع نهادهای مربوطه هم سخنی گفته. با هم بشنویم.
limit to what we can say on that. چیزی که الان میتونم در موردش بگم محدوده. ما ایالات متحده تلاش آشکار برای آسیب رسوندن به فعال برجسته ایرانی و شهروند آمریکایی مسیح علی نژاد رو در خونش در نیویورک که هفته گذشته اتفاق افتاده محکوم میکنیم. ما واکنش سریع و مؤثر نهادهای قانونی به این تهدید آشکار رو ستایش میکنیم. این مسئله یک پرونده تحقیقات جنایی بازه و بنابراین برای هر گونه اظهار نظر بیشتر من شما رو به مسئولای مربوطه ارجاع میدم. در حالی که منتظر نتایج این تحقیقات هستیم، میخوام مجددا تاکید کنم که مقابله با تهدید ایران از جمله علیه مخالفان ساکن در ایالات متحده و مقامات فعلی و سابق دولت اولویت اول دولت بایدنه. صحبت‌های جان کربی رو میشنیدید که همین کمی بیشتر در کاخ سفید صحبت می‌کرد. همچنان با سمیرا قرایی هستیم از بروکلین. اما فردا در رابطه با روند قضایی یک دادگاه فدرال روز جمعه تشکیل شده در رابطه با وثیقه برای آقای مهدی و به این دلیل که خطر فرار وجود داره برای این مظنون قرار وثیقه برای او صادر نشده، در حال حاضر تحت بازداشت هست. قرار هستش که امروز هم یک دادگاه فدرال دیگه به اتهامات او رسیدگی بکنه و روز 12 آگوست که میشه تقریبا جمعه این هفته نه هفته آینده باز هم یک جلسه دیگری در دادگاه فدرال برای آقای مهدی برگزار خواهد شد. اما دادگاه نیویورک هم، دادگاه منطقه ونچستر، دادگاه رای هم قرار هستش که پرونده تشکیل داده برای آقای مهدی و قرار هستش که بررسی بکنه به اتهامات دیگر که این اتهامات دیگر برای ما همچنان روشن نیست. آیا در رابطه با رانندگی در نیویورک بدون داشتن گواهینامه است یا نه، ولی در دو دادگاه اتهامات او مورد بررسی قرار خواهد گرفت. اما فردا در ادامه اجازه بده که همین جلوی خانه مسیح علی نژاد با خود او همراه بشیم که تقریبا فکر می‌کنم مسیح از روز پنجشنبه خونه رو ترک کردی تا الان. بله، من از پنجشنبه اینجا نیومدم و فکر می‌کنم دیدین که گلام همه خیلی رشد کردن. قبل از اینکه من بیام شما با همسایه‌ها حرف زدین فکر کنم. دقیقاً، و یکی از حرفایی که همسایه‌ها می‌زدن اینه که این گل‌ها رو این چند روزا کسی آب نداده. اتفاقا یه همسایه دیدم توی روبروی خونم و اومد چیزی که بهم گفتش که از این بعد مسئولیت این باغچه با منه و من سعی می‌کنم نگهداری کنم. من نگران این بودم که همسایه‌ها بترسن و نگران بشن و میدونین رابطه‌شون با من خراب بشه و اینکه من اینجا از هر همسایه یک فامیل ساختم، یک دوست ساختم، یک خانواده ساختم با گوجه خیارایی که توی باغچه پشتی کاشتم و هر بار رفتم به همسایه‌ها تعارف کردم، تعارف ایرانی. اول همسرم میگفتش که اینا میرن سو میکنن، میگن چیه اینایی که آوردی، ولی چیزی که جمهوری اسلامی برای ما ساخته، یعنی ماها رو توی غربت تنها کرده و من بر این تنهایی هم سعی کردم غلبه بکنم. یعنی هر بار زخم خوردم، هر بار فحش شنیدم از هر کسی، هر جایی، به جاش یک دونه گل کاشتم توی باغچه، به جاش سعی کردم خودم رو بسازم. ولی الان میبینم اینا همینم میخوان از ما بگیرن، همین آرامشی که اینجا ساختم رو میخوان بگیرن و این چیزیه که جمهوری اسلامی توش بلد کارشو، یعنی دشمن تمام مردم ایرانه، چه کسانی که در داخلن چه خارجن. تا این حکومت تو قدرت ما هیچ جا امنیت و آرامش نخواهیم داشت. مسیح، در یک سال گذشته این دومین باره که چنین اتفاقی مشخصاً تو رو هدف قرار میده. فکر می‌کنی چرا؟ وقتی این کلاب هاوس هم روشنه اذیت میکنه. من یه دقیقه اینو خاموش کنم. من وسط کلاب هاوس بودم، ببخشید اگه اذیت میکنه. این کلاب هاوس هم اتفاقا در مورد اینه که این توی اینستاگرام اتفاقا کلاب هاوس هم در مورد اینه که جمهوری اسلامی فقط اینجوری نیست که الان 4 تا زن رو در داخل ایران شکنجه کرده و جلو دوربین فقط به خاطر اینکه بگن ما به این حجاب الان از این به بعد دوست داریم، ما اشتباه کردیم، همه چیز زیر سر مسیح علی نژاد بوده. زنایی که رهبرای ما هستن، قهرمانای ما هستن، میخوان اینجوری بشکنن. از طرفی جمهوری اسلامی کسایی رو به استخدام خودش در میاره که بیان پول پیشنهاد بدن به اینستاگرام، بیان ریپورت بکنن فعلی، بیان گزارش غلط بدن و اینستاگرام کسانی که فعال هستن، روزنامه‌نگار هستن، مثل من، مثل بامداد اسماعیلی، مثل صفحه 1500، مثل صفحه توانا، مثل صفحه تلویزیون‌های، مثل تلویزیون خودتون، تلویزیون من و تو، ایران اینترنشنال، اینا رو کاری بکنن که یا بیان پایین یا کم دیده بشن. چرا؟
برای اینکه ماها صدای مردمی هستیم که در داخل ایران هیچی ندارن، یه دوربین ساده دارن و جمهوری اسلامی همین دوربین شده بلای جونش. میترسه از طرفی میاد مردم رو در داخل تحقیر میکنه که چرا فیلم میگیرین، مادرای دادخواه رو بازداشت میکنه که چرا لایو میرین تو اینستاگرام، چرا تو اینستاگرام خودتون عکس بچه‌هاتون میذارین. از طرفی تو خارج کشور چیکار میکنه؟ میاد اینستاگرامو میبنده، میاد توییتر ما رو محدود میکنه، صفحه بسیاری از فعالانی که برای زندگی نرمال فعالیت میکنن بسته میشه. بنابراین من فکر میکنم که اینا همش یه پیام. سوال چی بود؟ این بود که چرا در یک سال گذشته فکر میکنین که دوبار مورد چنین طرح و برنامه قرار گرفتی؟ در مورد خودم بود. در مورد خودم فکر میکنم من یه مثالم، یه نمونم. شما خودت فکر کن اگر خبر بشنوی که مسیح علی نژاد رو کشتن یا برش گردوندن ایران، خب ته دلت خالی میشه. بنابراین اصلا بحث خود من فکر میکنم نیست. جمهوری اسلامی میخواد اقتدارش رو نشون بده. امروزی که من و شما کنار هم ایستادیم چه روزیه؟ امروز سالگرد ترور فریدون فرخزاده. 40 ساله که در دی ان ای جمهوری اسلامی تروره، گروگانگیریه، کشتار و قتل جزو ذات این حکومته و با این کار چیکار میکنه؟ یه زورآزمایی میکنه. الان هم که میبینی این اتفاق داره بر من میفته، من فکر میکنم به خاطر همون خدای شخصی که خامنه‌ای فکر کرده مرده و میخواد برش گردونه و داره سختگیری رو زیاد میکنه. چرا؟ چون اعتماد به نفسش جمهوری اسلامی از دست داده و چون اعتماد به نفس نداره مجبور سرکوب بکنه. کشتن من ممکنه چه میدونم یکی آدما رو خوشحال بکنه، به طرفدارای خود حکومت بهشون قدرت بده که ما چه قدرتی داریم. همین الان میبینین دیگه توی توییتر یا آدمایی هستن که طرفدار این حکومت هم مینویسن چقدر خوب ما تونستیم این کارو بکنیم. واقعا باور کردنی نیست که این حکومت از پس زنان در داخل ایران بر نمیاد، با شکنجه میخواد اونها رو ساکت کنه، بیرون کشورم با قتل. اما من تلاشم اینه که از این فرصت استفاده بکنم و دولت بایدن رو شرمسار بکنم که اگر حرکتی نکنه، اگر اقدامی نکنه، کشورهای اروپایی و کشور آمریکا اگر متحد نشن، واقعا جمهوری اسلامی اعتماد به نفس بیشتری میکنه که گروگان بیشتری بگیره و آدم‌ها رو در داخل خارج بیشتر سرکوب بکنه. خیلی ممنونم از تو مسیح علی نژاد. فرداد، اینجا در بروکلین حال هوایی که وجود داره حال هوای یک محله است با خانواده‌هایی که فرزند کوچک دارند و حضور نیروهای پلیس و حتی حضور رسانه‌ها هم برای اونها مسئله اضطراب‌آور شده. ممنونم از تو. سمیرا قرایی از بروکلین، محل بازداشت کسی که روبروی خانه مسیح علی نژاد روز پنجشنبه بازداشت شده. همین الان دارم اوراق مربوط به درخواست وثیقه او رو نگاه میکنم که قاضی موافقت نکرده به خاطر اینکه گفته خطر این وجود داره که از محدوده قضایی خارج بشه و پرواز بکنه. طبیعتا این موضوع رو دنبال میکنیم. هنوز یک پرونده کیفری باز هست. جزئیات بیشتری مطمئنم که در روزهای پیش رو منتشر خواهد شد. فعلا ممنونم از تو سمیرا قرایی اونجا در بروکلین در کنار مسیح علی نژاد. همزمان با شروع دهمین کنفرانس بازنگری معاهده منع گسترش تسلیحات هسته‌ای کاخ سفید با انتشار بیانیه‌ای خواستار بازگشت متقابل ایران و آمریکا به تعهدات برجامی شده. در این بیانیه گفته شده آمریکا و متحدانش با توسل به روش‌های دیپلماتیک پیشنهاد تازه‌ای برای تضمین بازگشت متقابل به برجام و اجرای کامل مفاد اون به ایران ارائه کردند. همزمان آنتونی بلینکن در کنفرانس معاهده منع گسترش تسلیحات هسته‌ای در نیویورک گفته که ایران مایل یا قادر به پذیرش توافقی برای بازگشت به برجام نبوده. جمهوری اسلامی همچنان در مسیر تشدید تنش‌های هسته‌ای گام برمی‌داره. اگرچه ادعا می‌کنه که خواستار بازگشت و پایبندی متقابل به احیای برجامه. از ماه مارس ایران یا مایل نیست یا نمیخواد که توافق هسته‌ای رو بپذیره. بازگشت به برجام بهترین نتیجه برای آمریکا، ایران و جهانه. For the United States, for Iran, for the world. آنتونی بلینکن بود وزیر خارجه آمریکا در سازمان ملل. وزیران خارجه آمریکا و کشورهای اروپایی هم با انتشار بیانیه دیگه‌ای متعهد شدند در جهت عدم دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای خواستن گام بردارند. در بیانیه وزرای خارجه آمریکا، فرانسه، بریتانیا از ایران خواسته شده درباره مواد و فعالیت‌های هسته‌ای اعلام نشده با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی همکاری کنه. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل با ماست. مریم، بیشتر به ما بگو که چه گذشت در جلسه امروز و چقدر ایران ترجیبند حرف‌های رهبران کشورهای مختلف بود.
فرداد، کنفرانس ارزیابی منع گسترش سلاح هسته‌ای ساعتی قبل با سخنرانی آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل همینجا پشت سر من در مجمع عمومی سازمان ملل آغاز شد. آنتونیو گوترش گفت که اهمیت داره که استفاده صلح آمیز صورت بگیره از سلاح‌های هسته‌ای و گفت که امروز بیشتر از هر زمانی دنیا به این معاهده و پیمان نیاز داره و او گفت که دنیا بیشتر از همیشه در خطر یک نابودی هسته‌ای هستش. بعد از سخنرانی دبیر کل سازمان ملل، رافائل گروسی دبیر کل آژانس بین‌المللی اتمی سخنرانی کرد و گفت که نظارت و مانیتورینگ خیلی مهم هست در جاهایی که برنامه‌های هسته‌ای جریان داره و در مورد ایران اشاره کرد و گفت با ایران باید همکاری بشه و جوری باید این مذاکرات ادامه پیدا بکنه که ما دسترسی پیدا بکنیم بر نظارت برنامه‌های هسته‌ای ایران. و در ادامه ما خیلی از کشورهای دیگه مثل دنمارک، آلمان و کشورهای دیگه رو داشتیم که در تمام سخنرانی‌ها فرداد ایران در مهمترین قسمت حرف‌های هر نماینده وزیر خارجه یا رئیس جمهور کشوری بود که اونجا سخنرانی می‌کردند و به این می‌پرداختند که برنامه هسته‌ای ایران یک تهدید جهانی به حساب میاد و اینکه آژانس بین‌المللی اتمی به نظارت در این نیروگاه‌های هسته‌ای ایران هیچ دسترسی نداره، نگران کننده هست. همونطور که خودت در حرفای آنتونی بلینکن هم شنیدی اشاره کرد که از ماه مارس تا حالا ایران میاد در ملأ عام اعلام میکنه که آماده مذاکره هست، ادامه هست که توافقات رو بپذیره، ولی هر دفعه یا قادر نیست و یا هم مایل نیست که این توافق رو بپذیره و به برجام برگرده. او اشاره کرد دوباره که این بهترین نتیجه برای آمریکا، ایران و جهان هستش. بعد از اینکه یک وقفه ایجاد شد در این کنفرانس، آنتونی بلینکن همین جایی که من ایستادم با خبرنگاران یک جلسه برگزار کرد و اینجا در جواب به خبرنگاران در مورد موضوع هسته‌ای دوباره صحبت کرد و دوباره تاکید کرد که قرار هست که دوباره این مذاکرات اگر ایران بپذیره دوباره این توافق رو بررسی بکنن و حالا باید منتظر موند که در روزهای آینده چه اتفاقی خواهد افتاد. و فرداد باید اینو بگم که امروز انقدر که من اسم ایران رو در این کنفرانس شنیدم تو عمرم نشنیده بودم. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگار ما از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. همطور که مریم هم اشاره کرد، رافائل گروسی رئیس سازمان بین‌المللی انرژی اتمی در نشست NPT در نیویورک گفته که عدم نظارت بر فعالیت‌های هسته ایران پیامدهای امنیتی برای کل منطقه داره. ما برای اینکه بتونیم در ایران فعال باشیم و مطمئن بشیم برنامه هسته‌ایشون صلح‌آمیزه باید با اونا همکاری کنیم. این کار شدنیه. ما در گذشته این کارو کردیم. اما اجازه بدید خیلی واضح و سریع بگم که ما باید به جزئیات برنامه هسته‌ای ایران دسترسی داشته باشیم و بدونیم اونا چی کار میکنن. این کارم شدنیه. اجازه بدید انجامش بدیم. رافائل گروسی بود رئیس سازمان بین‌المللی انرژی اتمی. فردا هم آقای گروسی کنفرانس مطبوعاتی همونجا در نیویورک داره، احتمالاً در مورد ایران هم حرف خواهد زد و اون رو حتما پوشش میدیم. نشست بازنگری معاهده NPT قرار بود 2 سال پیش برگزار بشه، اما به دلیل همه‌گیری کووید به تعویق افتاد. سعید قاسمی نژاد، مشاور ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی ها از نیویورک با ماست. آقای قاسمی نژاد، حدس میزنم که گوش دادید سخنان نمایندگان کشورهای مختلف رو در اجلاس امروز. فکر میکنید که چقدر به دغدغه‌های کسانی که نگران برنامه‌های هسته ایران هستن امروز در این جلسه اشاره شد؟ ببینید، پیامد طبیعی رفتار جمهوری اسلامی باید این می بودش که پرونده جمهوری اسلامی از شورای حکام بره به شورای امنیت، اونجا تحریم‌های سازمان ملل از طریق مکانیزم ماشه برگرده، نه اینکه حالا اینها ابراز نگرانی بکنن در این کنفرانس‌ها. روابط بین‌الملل رو قدرت تعیین میکنه. حالا این ابراز نگرانی‌های خشک و خالی جمهوری اسلامی رو از مسیری که درش هست مانع نمیشه. تصمیم رو این دولت‌های غربی، دولت آمریکا، دولت اروپایی باید بگیرند که پرونده جمهوری اسلامی رو
ببرن به شورای امنیت و الا با ابراز نگرانی و اینکه این کارو نکنید تو خود به صحبت بکنیم بیاید پولا رو بگیرید و اینها که کاری جلو نمیره. مقامات جمهوری اسلامی پاسخشون حدس میزنم این خواهد بود که ما که به یک توافقی رسیدیم، برنامه‌مون هم که زیر نظارت آژانس و مکانیزم‌های دیگر بود، این ایالات متحده بود که از اون خارج شد. نه اون که برجام اساساً یک قرارداد بدی بودش. برجام قراردادی هستش که یک سری محدودیت‌های موقت و محدود رو بر برنامه هسته جمهوری اسلامی وضع میکنه، مقادیر کثیری منابع مالی رو در اختیار جمهوری اسلامی قرار میده و یک مسیر هموار به سمت سلاح هستی. همین اتفاقاتی که الان افتاده چند سال دیگه بسیار جدی‌تر میافتاد برای اینکه جمهوری اسلامی به صورت قانونی امکان این رو که برنامه هسته‌ایش رو به سرعت به جایی برسونه که هسته‌ای بشه از طریق برجام می‌داشتش. یعنی فکر می‌کنم گمان می‌کنی در اون سال 2015 تمام قدرت‌های غربی اعضای شورای امنیت سازمان ملل متحد و به خصوص خود ایالات متحده آمریکا چنین برداشتی نداشتن؟ مطمئنم بالاخره سرویس‌های اطلاعاتیشون بررسی کرده بودند. گمان می‌کنم اونها برداشتشون این بود که این توافقی خوبی هست دست کم در اون موقع. رفتار غربی ها با برنامه هسته‌ای اون چیزی که بوده این هستش که ما این رو در واقع هر چقدر میتونیم بندازیم عقب‌تر، خدا به قول چیز از این ستون به اون ستون فرجه، 10 سال آینده شاید یک تغییر بخوره. برای همین هم بودش که مدام صحبت از این میکردن که این میانه روها با برجام قدرت خواهند گرفت. حتی در یک بازی اگر شما خاطرتون باشه در اون انتخابات کذایی خبرگان تمام این رسانه‌های غربی پشت بود که میانه‌روها قدرت گرفتن، شانس آقای روحانی برای رهبری خیلی زیاد است. امید اینها این بودش که آقا ما این رو فعلا متوقف میکنیم، برای 10 سال 12 سال محدودش میکنیم، بعد 10-12 سال حالا خدا بزرگه شاید این میانه روها اومدن قدرت گرفتن شرایط عوض شد. اما اون که اساسا عملی نبود، حتی اون تصور را مگر داشتن الان که کاملا مشخص هستش که شرایط اونجور نیست. آقای خامنه‌ای هستش، جانشینش هم به نظر میاد آقای رئیسی هستش، نه میانه روی در کار هست. اون میانه روی از ابتدا هم حالا تقلب بود ولی الان که کامل مشخص هستش که به چه سمتی میریم. مشکل دولت بایدن این هستش که آقای خامنه‌ای تصور میکنه، بگم من به درستی هم تصور میکنه که این دولت ضعیفی هستش. دولت پیشین در مقابل برنامه هسته جمهوری اسلامی یک راهکار فشار حداکثری داشت، 3 محور داشت: فشار اقتصادی، بازدارندگی نظامی و حمایت از مردم ایران که در واقع اگر بتونن خودشون رژیم رو سرنگون بکنن. دولت آقای بایدن این هر سه رو کنار گذاشته. دولت آقای رئیسی خودش رو با افتخار میگن که ما بیشتر نفت صادر میکنیم، درآمد صادرات غیر نفتیشون بیشتره، صادرات نفتی که دارن پولش برمیگرده. از اون طرف کاملا مطمئن هستن که این دولت بایدن در واقع ابزار نظامی رو میزش نیست، آپشن نظامی رو میزش نیستش. و وقتی اینها وجود نداشته باشه که خب طبیعی از همین رفتاری که الان دارن خواهند داشت. کاری که آقای بایدن باید بکنه این هستش که بازدارندگی نظامی رو احیا بکنه، فشار حداکثری رو احیا بکنه. سپاسگزارم. سعید قاسمی نژاد، مشاور ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی ها در نیویورک. وزارت خزانه‌داری آمریکا 6 شرکت در شرق آسیا و امارات متحده عربی و همچنین یک نفتکش تحت پرچم پاناما رو به دلیل همکاری با ایران برای فروش پنهانی نفت تحریم کرده. در بیانیه وزارت خزانه‌داری آمریکا اومده تا زمانی که ایران به اجرای کامل تعهداتش باز نگرده، واشنگتن به اعمال تحریم‌ها در مورد فروش غیرقانونی نفت و پتروشیمی ایران ادامه میده. در همین حال نشریه وال استریت ژورنال گزارش داده که دولت آمریکا چندین شرکت اماراتی دیگر رو هم برای کمک به دور زدن تحریم‌های نفتی ایران تحت نظارت داره. بنا به این گزارش واشنگتن در حال بررسی تحریم‌هایی که یک تاجر مستقر در امارات متحده عربی و شبکه‌ای از شرکت‌های مظنون به کمک به صادرات نفت ایران رو هدف قرار میده. به نوشته این روزنامه، شرکت‌ها از شیوه انتقال کشتی به کشتی نفت در آب‌های بین عراق و ایران استفاده و بعد برای مخفی کردن مبدأ محموله‌ها جعل سند کردند. خبرنگارمون آرش علایی از جلوی کنگره آمریکا با ماست. آرش، در مورد گزارش وال استریت ژورنال بیشتر به ما بگو، چه هستن این شرکت‌های اماراتی و چرا تحت تحریم قرار گرفتن؟ ببین، بخشای از صحبت‌های سعید قاسمی نژاد به این اشاره داشت که به نظر میاد که دولت بایدن حداقل نسبت دولت ترامپ
در اینکه بخواد تحریم ها رو که بر علیه صنعت نفت ایران در واقع این تحریم هایی که گذاشته شده در وزارت خزانه داری و بعضا وزارت خارجه رو بخواد اجرا بکنه. اینکه شما یه سری تحریم بیاید وضع بکنید این یه حرفه، اینکه تحریم ها رو بیاید اجرا کنید یه داستان دیگه است. گزارش وال استریت جورنال یک در واقع نگرشی است به چندین شرکت اماراتی که به نظر میاد برای مدت طولانی است دارن نفت ایران رو با نفت عراق جایگزین میکنن. در واقع از طریق به تانکر نفت عراق میاد داخل آبهای خلیج فارس میشه، بین مرز ایران و عراق تانکر ایرانی میاد نزدیک میشه، نفت عراقی با نفت ایرانی سواپ میشه یا بعضا میکس میشه و بعد این نفت برده میشه در جاهایی مثل سنگاپور، هنگ کنگ، در بازارهای جهانی فروخته میشه. مدارک جعل میشه برای اینکه بگوید این نفت از مبدأ عراق آمده است نه از مبدأ ایران. بنابراین تحریم ها رو اینجوری دور میزنن. سوال این است که اگر واقعا مدت هاست که این شرکت ها در حال کمک کردن به جمهوری اسلامی هستند برای اینکه بخواد تحریم های نفتی رو دور بزنه، چقدر فرداد از اون نفتی که میگویند عراق داره صادر میکنه، اگه اوپک میگوید عراق داره 4 میلیون بشکه نفت در روز صادر میکنه، چقدر اون نفت در روز با نفت جمهوری اسلامی تعویض میشده؟ آیا این نفت نفتی است که در مبدأ و مقصد اوپک میشمره به عنوان اینکه اوکی 3 میلیون 4 میلیون 5 میلیون بشکه این همان نفت است و چه مکانیزم هایی وجود داره و برای چه مدتی این ادامه شده؟ تا جواب این سوالا رو ما نگیریم دقیقاً نمیدونیم که این کیس چقدر به جمهوری اسلامی کمک میکرده که خواهد تحریم‌ها رو دور بزنه. و این جدای بسیاری از فروش‌های دیگر هستش که در هیچ کاغذ و دفتری ثبت نمیشه، به صورت بازار سیاه هست. ولی وقتی مقایسه میکنی با دولت قبلی، دست کم تا اینجای کار به نظر نمیاد که استفاده از تحریم یکی از اون ابزارهایی باشه که دولت بایدن خیلی روش سرمایه‌گذاری سنگینی کرده باشه. ببینید فقط این محدود به جمهوری اسلامی هم نمیشه. در مورد روسیه هم ما میبینیم که الان انتقادات از دولت بایدن زیاد است، برای که میگویند خیلی از اون اولیگارشایی که دور و بر پوتین هستن هنوز در آمریکا سرمایه دارن، به راحتی در دنیا رفت و آمد میکنن. حداقل 40-50 تا اسم اولیگارش رو نشریاتی که نزدیک به دموکرات‌ها هستن و حالا شاید بگیم برای به دولت بایدن کمتر انتقاد میکنن، مثل واشنگتن پست و نیویورک تایمز، اینا گزارش میدن که دولت بایدن نتونسته یا نخواسته بر علیه روسیه هم بخواد این تحریم‌ها رو اجرا بکنه. بنابراین جمهوری اسلامی فقط نیست، به نظر میاد این یک ضعف ساختاری است یا حداقل یک سیاستی است که به نظر میاد دولت بایدن اتخاذ کرده برای اینکه بخواد فعلا در زمینه جهانی تحریم هایی رو وضع بکنه. یه بخش دیگریش هم همونجور که من به شما عرض کردم تو بخش اول برمیگره به اجرای تحریم ها که الان امروز وزارت خزانه داری آمریکا میاد و یه رشته تحریم هایی رو بر علیه کشورهای وضع میکنه. لزوما به معنای این نیست که این شرکت ها جلوشون سد میشه تا وقتی که یکی یکی انگشت به اینا گذاشته نشه، وزارت خزانه داری دنبالشون نره. همون کاری که دولت ترامپ یادمون هست، نماینده ویژه وزارت خارجه در امور ایران آقای برایان هوک بعضا نامه مینوشت، ایمیل میزد به ناخداهای کشتی‌هایی که تانکرایی بودن که نفت ایران رو حمل می‌کردن و اونا رو قانع می‌کرد که نفت ایران رو بیان و لو بدن یا اون نفت رو به ایالات متحده بیارن برای اینکه بخواد در واقع اون نفت‌ها رو توقیف کنه. بنابراین همونجور که عرض کردم یه بخشیش این که شما تحریم بذارید، بخش مهمتر این که تحریم‌ها رو اجرا کنید. و گمان می‌کنم با این وضع بحران انرژی که همینجا در آمریکا هم خیلی‌ها دادشون در اومده، شاید تا حدودی هم دولت بایدن بعدش نمیاد که چشم‌پوشی بکنه که نفت بیشتری در بازارهای بین‌المللی عرضه بشه که قیمتش دست کم اینجا در خود آمریکا هم بیاد پایین. ببینید یه نکته‌ای هست که الان چند روز پیش اتفاقا من داشتم با دوستای خبرنگارم در همین کنگره صحبت می‌کردیم راجع به تحریم‌ها. اینجوری نیست که حالا یه تحریم شما در واشنگتن بنویسید و همه دنیا رو تمام کاراشون رو از دست بدن یا نتونن منابع دیگری داشته باشن. ایران مرزای آبی گنده‌ای داره زیاد، مرز آبی بسیار طولانی داره، مرزای خاکی با پاکستان و افغانستان و عراق و ترکیه داره که ما می‌دونیم مدت‌ها سوخت قاچاق میشه. حتی زمانی که ایران تحریم نبودن با سوخت قاچاق میشد به خاطر که در ایران سوبسید میدادن و بقیه اون داستانایی که هست. چیزی که ما نمیدونیم به نظر من و مهم هست بر اساس این گزارش وال استریت جورنال، اگر این نفت عراق با نفت ایران سواپ میشده، همونجور که گفتم چقدر از اون نفت روزانه‌ای که میگوید اوپک عراق صادر کرده 4 میلیون بشکه 3 میلیون بشکه هر میلیون بشکه‌ای که میگویند چقدرش مال جمهوری اسلامی بوده، چقدرش نفت سواپ شده بوده و ما هنوز جواب پاسخ این سوالو نداریم. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما از روبروی کنگره.
وزارت اطلاعات ایران بهاییان بازداشت شده اخیر رو متهم به جاسوسی کرده. در متن یک بیانیه که در وبسایت این وزارتخانه منتشر شده اومده که این افراد جاسوس بودند و مستقیما با بیت العدل در اسرائیل مرتبط بودند. بنا به این بیانیه، بیت العدل سال گذشته راهبردی با هدف احیای تشکیلات بهاییت در ایران رو با عنوان خط تبلیغ تهاجمی و مأموریت ویژه برای جمع‌آوری هدفمند اطلاعات به این افراد ابلاغ کرده بوده. در شرایطی این افراد به اتهام ارتباط با بیت العدل دستگیر شدند که بیت العدل بالاترین مقام تصمیم گیری در این آیین مذهبی در حیفای اسرائیل. مهوش ثابت، فریبا کمال‌آبادی و عفیف نعیمی، 3 تن از مدیران سابق جامعه بهایی موسوم به یاران هم جزء دستگیر شدگانند. وزارت اطلاعات ایران نوشته افراد بازداشت شده قصد نفوذ در محیط‌های آموزشی در سطوح مختلف و خصوصاً مهد کودک‌های سراسر کشور را داشتند و هدف دیگرشون هم ترویج سازمان یافته بی‌حجابی در ایران بوده. بهاییان در ایران همیشه به دلیل آنچه تبلیغ دین و مذهبشون گفته شده در معرض سرکوب قرار گرفتند. فرهاد ثابتان از سخنگویان جامعه جهانی بهایی از سان فرانسیسکو با ماست و همینطور همکارم شاهد علوی هم به ما پیوسته. شاید اول بیشتر به ما بگو در مورد این بازداشت‌ها چه می‌دونیم، چه جزئیات بیشتری وزارت اطلاعات ارائه داده؟ این بازداشت‌ها رو که در واقع از دیروز شروع شده و در اطلاعیه وزارت اشاره شده گسترده بوده، در تمام کشور بوده و عمدتاً یا بخش عمده‌ایش کسانی رو هدف گرفته قبلا هم به خاطر اعتقاد با آیین بهایی سالها رو در زندان بودند یا به خاطر نقشی که در مدیریت داخلی در واقع روابط جامعه بهایی ایران داشتن. اینها اتهامی در واقع جوری مرتکب نشدن، کار تازه‌ای نکرده بودند، مشغول زندگی عادی بودند، بعضاً مثل خانم کمال‌آبادی بعد از 10 سال زندان یا کسان دیگری که به نوعی در داخل تشکیل در واقع جامعه بهایی ایران، میدونیم که اینا مشاغل دولتی هم ندارن، زندگی کاملا عادی داشتن، به خونه‌های مختلفی ریختن، در واقع 10 ها خونه رو تفتیش کردن، وسایل بسیاری رو ضبط کردن و چهره‌های شناخته شده و البته چهره‌های جوان‌تری رو بازداشت کردن. در همون اطلاعیه گفته شده که اینها جاسوس بودن، بعد مصداق جاسوسی رو در واقع وجود بیت العدل در عکا عنوان کردن و البته اینکه اینها تلاش کردن به جامعهشون خدمت بکنن. قبلا هم در به خصوص شیراز ما داشتیم موارد متعددی شهروندان بهایی رو بازداشت کردن به خاطر اینکه برای کودکان بی سرپرست، بچه‌های افغانستانی یا کسانی که به هر دلیلی از تحصیل محروم بودن کلاس‌های آموزش رایگان فارسی، علوم، ریاضی گذاشته بودن، بدون اینکه علیرغم ادعای وزارت اطلاعات باید روشن بشه اینکه به خاطر در واقع همین شرایطی که ایران هست پیروان آیین بهایی منع شدن از تبلیغ آیینشون در ایران. به این ترتیب این دروغ هست که اینها تبلیغ کردن. آقای ثابتان، گمان میکنم این برداشت که چون با بیت العدل در ارتباط بودید بنابراین جاسوسید، مثل این هستش که به یک مسلمان بگن چون مکه رفتی پس جاسوس عربستان سعودی هستی. دقیقاً همینطوره. یا یک مسیحی که با واتیکان در تماس هست بگن جاسوس ایتالیا یا واتیکان هست. واقعاً این ارتباط بین یک مسئله جغرافیایی با این جاسوسی تنها دلیل جمهوری اسلامی است و غیر از این متاسفانه یا خوشبختانه نتونستن هیچ مدرک دیگری رو بدن و واقعا تمام این اتهاماتی که گفتن برای این اتهامات کوچکترین مدرکی نتونستن رو بدن که دقیقاً بهائی‌ها چه نوع جاسوسی کردن، چه اطلاعات سری و محرمانه‌ای بوده که از ایران خارج شده. و اگر چنین مدرکی هم وجود داشت مطمئن باشید که در سرخط خبرها با خط درشت می‌نوشتن، ولی چون چنین مدرکی نیست این رو ارجاع میدن به این که فقط چون یک مراکز بهایی و اماکن مقدس بهایی در اسرائیل هست، مثل فرض کنید یک مسلمان در ایران با اسرائیل در مورد مسجد الاقصی صحبت کنه بگن پس اونها جاسوس اسرائیل هستند. واقعا تمام این اتهامات کاملا بی اساس است و هیچ مدرکی در این مورد تا به حال ارائه نشده. آقای ثابتان، میدونم که شما بازداشت‌ها و اذیت و آزارهای بهائیان رو از نزدیک دنبال می‌کنید. آیا یک تغییر رویه‌ای می‌بینید که افزایش پیدا کرده باشه تعداد این بازداشتی‌ها و آزار و اذیت‌ها به شکل معنیداری؟ ببینید در 24 ساعت گذشته آماری که ما به دست آوردیم 52 خانواده بهایی اینا مورد تفتیش قرار گرفتن و از اونها 13 نفر دستگیر شدن. یک چنین دستگیری و هجوم با این وسعت در شهرهای مختلف ایران بی سابقه بوده و واقعا ما در تعجب هستیم که دلیل این چی میتونه باشه. چرا یک دفعه و بدون ناگهان جمهوری اسلامی در این سطح داره مظلومترین
و آسیب پذیرترین جامعه ایران رو مورد هجمه قرار میده و اون هم دلایل واقعا بی اساس و اینکه در رابطه با این چه تبلیغ‌های رسانه‌ای و اطلاعاتی هم دارن میکنن که بهائی‌ها جاسوس هستن، بهائی‌ها دارن تفتیش اذهان میکنن و دقیقاً همون کاری که جمهوری اسلامی داره در رسانه‌های خودش انجام میده علیه بهائیان. خیلی کوتاه اگر شاید اشاره بکنی، به نظر میاد که فقط موضوع بهائیان هم نیستش، یه تعداد قابل توجهی از بازداشتی ها رو در این روزهای اخیر داریم میبینیم از طیف‌های مختلف، از نگاه‌های سیاسی مختلف. یک تغییر رویه‌ای به نظر در داخل ایران داره شکل میگیره. بله، به نظر میرسه یک مأموریت رو حاکمیت به دولت رئیسی سپرده در حوزه‌های مختلف. برخورد در واقع اگه نگاه بکنیم، برخورد با زنان به خاطر مسئله حجاب اجباری، برخورد با معلم‌ها به خاطر تعداد صنفی، برخورد با بهائی‌ها به خاطر آیینی که بهش باور دارن، برخورد با فعالین سیاسی و مدنی و تجمیع اینها در زمینه‌های مختلف. بله، عملاً به نظر میرسه که حاکمیت به یک معنا به رویه خالص دهه 60ش برگشته و در همه حوزه‌ها تلاش میکنه حداقل امکانهای زیست مدنی رو سرکوب بکنه. به یک معنا شاید بشه گفت که این یک قدم نهایی هست برای اینکه حاکمیت از یک حکومت سرکوبگر استبدادی سنتی بدل بشه به یک حکومت توتالیتر در واقع تمامیت خواه که تمام منفذهایی رو برای هر نوع زندگی اجتماعی مستقل از دولت میبنده. این رو باید در این چارچوب به نظر من دید. ممنونم از تو. همکارم شاهد علوی اینجا در واشنگتن دی سی و همینطور فرهاد ثابتان از سخنگویان جامعه جهانی بهایی از سان فرانسیسکو در کالیفرنیا با ما. ممنون که در این 24 هم ما رو همراهی کردید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در وبسایت و همینطور یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید. در یوتیوب با زیرنویس فارسی و انگلیسی خواهد بود بعد از ساعتی. ممنون از همراهیتون. برنامه رو با تصاویری زنده از کاخ سفید همینجا در واشنگتن به پایان میبریم.